الحمد لله الولي الأولى والنصير الأعلى الموجب على عباده البراءة من الكافر الأقصى والأدنى والمتوعد مواليهم بالنار وبئس المثوى، والصلاة والسلام على المبعوث بالسيف حتى من دماء المشركين الأرض تروى، وعلى الأصحاب والأتباع جمعنا الله بهم في جنة المأوى. أما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران موحدم، بإذن الله سبحانه و تعالی این حلقه 88 از آموزش توحید است و ان شاء الله سبحانه و تعالی در این حلقه نیز ما به شما دلیل‌های را از آیات‌های قرآن بیان می‌کنیم که الولاء والبراء عبادت است. الولاء والبراء از توحید الوهیت است. الولاء والبراء این از اصول ایمان است و هر کسی که الولاء و البراء را ترک می کند البته که به کفر، به شرک و به ردت گرفتار می شود. بارک الله فیکم. پس آیت نوبتی که از قال الله سبحانه و تعالی بیان میکنیم در این موضوع الولاء و البراء، سوره مائده آیت 54 است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قال الله تعالی يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. سبحان الله. ای آنانی که ایمان آوردید، اگر کسی از شما از دینش مرتد بشود، دینش را رد بکند، از دینش بیرون شود، یعنی اگر کسی از شما مرتد شود، از دینش بیرون بشود، برده واقع شود، پس بدانید که زود است که الله یک قوم دیگری را به جای شما می آرد. یعنی اگر قسمی از شما ای مسلمان ها مرتد در دین شود، پس الله یک قوم دیگری را می آرد که این قوم دیگری آمده این مسلمان های دیگر الله را دوست می دارند و الله هم اونها را دوست می دارد. و این مسلمان هایی که به جای شما ای مرتد شدگان می آیند بهترین صفت را دارند که اذلة علی المؤمنین، اونها متواضع هستند و خودشان را در حالت خاکساری نگه می دارند در برابری مؤمنان. اما اعزة علی الکافرین، عزیز بر کافران هستند، شدید عزیز در روبروی کافر هستند و در راه الله جهاد می کنند و از ملامت کننده هیچگاه نمی ترسند. سبحان الله. پس برادرم و خواهر موحدم، تأمل در بالای این آیت سوره المائده آیت 54 نما چگونه الله سبحانه و تعالی بیان کرده شده است که مؤمنها کسانی هستند که خاکسار مهربان بر مؤمنهای دیگر هستند. یعنی مسلمانها بین همدیگر باید مهربان باشند، یعنی موالات داشته باشند، محبت داشته باشند، دوستی و رفاقت داشته باشند، صداقت داشته باشند که موحدین بین همدیگر. پس ای موحدین به همدیگر دوست باشید، به همدیگر مهربان باشید، به همدیگر کمک کننده باشید، به همدیگر خاکسار باشید، به همدیگر بخشنده باشید، عفو کننده باشید. اما نسبت کافرین عزیز باشید، نسبت اونها مهربانی و خاکساری نه، بلکه عزیز، شدید، غلیظ باشید. سبحان الله. شیخ ابن تیمیه، امام اهل سنت و الجماعه ابن تیمیه رحمه الله میگن که
در این آیت الله سبحانه و تعالی خطاب کرد به مرتد شدگان و گفت اگر کسی از شما ای مسلمان ها مرتد شود، الله به جای اونها دیگر قوم می‌آورد. مرتد شدن را به چی چیز بیان کرد؟ یعنی به ترک الولاء و البراء. شیخ الاسلام تیمیه میگن که یعنی مرتد شدن در اینجا ترک الولاء و البراء است. به جای چی؟ برای چی؟ برای اینکه الله گفت یک قوم دیگری رو به جای شما می‌آورم که اذلة علی المؤمنین اعزة علی الکافرین، یعنی الولاء و البراء دارد. بارک الله فیکم. پس سخن ابن تیمیه رحمه الله در مجموعة الفتاوی وجود دارد. از این آیات فهمیده می شود که الله سبحانه و تعالی ما را نهی کرده است از موالات کفار، از دوستی کفار، از محبت کفار، از کمک و نصرت کفار. و الله در اینجا آشکار و واضح بیان کرده است که هر کسی که به کفار موالات و دوستی را انجام می دهد، البته که بریده واقع می شود، مرتد می شود. آیت دیگر در سوره نساء آیت 76 است که الله سبحانه و تعالی میگوید الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. آنانی که ایمان آورده اند در راه الله فی سبیل الله می جنگند، جهاد میکنند، و آنانی که کافر شده اند در راه طاغوت می جنگند. آنانی که کافر هستند، آنهایی که کافر هستند در راه طاغوت فی سبیل طاغوت می جنگند. پس الله امر می کند که ای مسلمان ها فقاتلوا اولیاء الشیطان، بجنگید با اولیاها، با دوستان شیطان. یعنی با کی بجنگید؟ با همونها بجنگید که با شیطان و با طاغوت دوستی میکنند، اونها را یعنی شیطان را و طاغوت ها را دوست خود گرفتند. پس بدانید که همانا فریب شیطان، خدعه شیطان، نیرنگ و مکر شیطان و کید شیطان بینها ضعیف است. بارک الله فیکم. این آیت سوره نساء 76 مردم را به دو گروه جدا میکند، به دو لشکر جدا میکند، به دو ارمیه جدا میکند. دو گروه، دو لشکری که مقابل همدیگر است، دو ارمیه. اولین گروه، اولین لشکر، اینها اولیای الله هستند، دوستان الله هستند. آنهایی که الله را دوست دارند، رسول الله را دوست دارند، آن چیزی که الله دوست می دارد همون را دوست می دارند، آن کسهای را دوست می دارند که الله اونها را دوست می دارد، موحدین را دوست دارند. یعنی موالات می کنند با الله و رسول و مؤمنون. بارک الله فیکم. و این قسم اول، حزب اول، گروه اول، اینها اولیاء الله هستند. آنهایی هستند که در راه الله می جنگند، در راه نشری، به خاطر نشر دین الله می جنگند، حرکت می کنند، کوشش می کنند، شب و روزشان را صرف می کنند، حیات خود را صرف می کنند به خاطر تطبیق شدن توحید، تطبیق شدن شریعت الله رب العزت و الجلال در روی زمین. برای نشر دین الله می جنگند. اما حزب دوم، گروه دوم، لشکر دوم، ارمیه دومی که الله در اینجا بیان کرد، اینها دشمنان الله هستند، اعداء الله هستند. آنهایی هستند که در راه طاغوت می جنگند، در فی سبیل طاغوت می جنگند و برای نشر کردن کفر و ردت و شرک می جنگند. برای این می جنگند که مردم را از اسلام، از توحید پیشگیری کنند. می جنگند به خاطر این که مردم را از دین اسلام دارند، پیشگیری کنند. سبحان الله.
پس در این آیت الله به ما آشکار بیان کرد. سوره نساء آیت 76 الله سبحانه و تعالی آشکار بیان کرد که ناممکن است که یک مسلمان با همراهی کفار و مرتدین یک جا بشود و بعد از این اسلامش باقی ماند. ناممکن است. ناممکن است که یک انسان خود را مسلمان بگوید و لشکری کافر مرتد طاغوت شود و بر ضد اسلام بجنگد و بعد از این باز اسلامش باقی ماند. نه، ناممکن است. از همین جهت میگوییم که لشکران طاغوت ها، لشکران این مرتدها، لشکران کفاری که امروز به خاطر دفاع این طاغوت ها می جنگند، به خاطر دفاع این سیستم ساخته کفار شب و روز حرکت می کنند، کوشش می کنند، موحدان را حبس می کنند، قتل می کنند، از پسشان می گردند. اینها کفار هستند، مرتد هستند. مرحمت سوره نساء 76 را بیان بکنید. و غیر از این آیات های بعدی هم همین معنا رو میگه. و یک از آیات هایی که لشکری کفاری که امروز یا لشکرایی که خودشون رو مسلمان میگند و لشکری طاغوت هستند، لشکری مرتد هستند، هر چیزی که او امر کند اطاعت میکنند و با موحدین میجنگند و موحدین را میکشند و قتل میکنند، این لشکرها همش در کفر ردت است. آیت دیگر در سوره بقره، البته آیتی که ما بیان کردیم، بیان میکند که بارک الله فیکم باید موالات داشته باشیم. موالات با مؤمنین. الولا همین است. الولا همین است که موالات داشته باشی. الله را دوست بداری، رسول الله را دوست بداری، مؤمنان را دوست بداری، هر چیزی که الله دوست می‌دارد دوست بداری و البرا داشته باشی، براءت کرده باشی از دشمنان الله، از کفار، از مشرکین، از یهود و نصارا، از کفار و مرتدین، از طاغوت ها براءت را اعلان کرده باشی. ناممکن است که اسلام انسان صحیح شود در حالتی که براءت نداشته باشد. این ناممکن است. اسلام همان وقت صحیح می شود که الولا و البرا داشته باشی. امروز بعضی مسلمان ها الولا دارند، با مسلمان های دیگر موالات میکنند، میگن الله را دوست داریم، رسول الله را دوست داریم، به خاطر رسول الله خودمان را دفاع میکنیم، ماشاءالله تبارک الله مؤمنین را دوست داریم، اما براءت ندارند، براءت را ندارند و میگن براءت شرط نیست. کفار را هم به جای خودشون میگذارند. پس اصل دین اونها ناقص است، دین اونها صحیح نیست و البته که اونها به همین ترک براءت کافرند. باید صریح گفته شود، بریده و قشر مرتدند. در سوره بقره آیه 257 الله سبحانه و تعالی میگه الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین كفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. الله ولی کسانی هست، الله ولی دوست، نصرت دهنده، کمک کننده، دوستی آنهایی هست که ایمان آوردند. آمنو ای وحدو، یعنی الله ولی دوستی آنهایی هست که موحد هستند. برای چی ما در اینجا آمنو را وحدو میگیم؟ اولا سلف همچنین شرح دادند، بعدا ایمان کسی که آورد موحد شد. ایمان صحیح یعنی موحد شدن است. کسی که میگه که من ایمان آوردم اما با بس شرک واقع شده است، این ایمان آورده است، ایمانش صحیح نیست. الله براءت خود را از مشرکین اعلان کرده است در سوره براءت. اولین آیت را نظر کنید، براءت من الله و رسوله، براءت من الله و رسوله. الله براءت خود را اعلان میکند. براءت یعنی دشمنی خود را و بیزاری خود را اعلام میکند و اینچنین رسول الله دشمنی خود، بغض و عداوت خود و بیزاری خود را اعلام میکند از کی؟ از مشرکان. براءت یعنی الله تکفیر میکند مشرکان را، الله بیزاری خود را، بغض و عداوت خود را اعلام میکند و اینچنین رسول الله صلی الله علیه و سلم. پس الله ولی کیست؟ الله دوستی کیست؟ الله دوستی همان کسانی هست که موحد باشند. پس همین موحدها را، همون کسانی که ایمانشون صحیح است، الله دوست می‌دارد، دوستی می‌کند، نصرت می‌دهد و همین موحدان را از ظلماتی،
از گمراهی، از تمامی بدبختی بیرون می کند به نور، به هدایت، به خوشبختی، به سعادت. والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت. اما کسانی که کافر هستند اولیاءشان، دوستهایشان کی است؟ یعنی کافرها کی را ولی خود، دوست خود قرار دادند؟ طاغوت ها را. از اینجا آشکار فهمیده شدیم که هر کسی که موالات را نسبت طاغوت انجام دهد او کافر است. برای اون که الله گفته است والذین کفروا، آنهایی که کافر شدند، آنهایی که کافر هستند اولیاءهم الطاغوت، اولیاءشان، دوستهاشان طاغوت است. پس برادرم و خواهر موحدم، طاغوت را دوست خود قرار مده. از طاغوت حتما باید براءت را اعلام بکنی، از کفار مشرکین براءت را اعلام بکنی، وگرنه توحید صحیح نیست، توحید الوهیت کامل نیست. پس همین کافرها را اولیایشان، یعنی همین طاغوت هایی که کافرها این طاغوت ها را به سرشان دوست گرفتند، اولیا گرفتند، طاغوت ها پیروان خود را از نور، از هدایت، از خوشبختی به ظلمات و تاریکی و بدبختی میبرند. پس امروزه کسانی که این طاغوت های پرزیدنت را یا دیگر از نمود طاغوت ها به مانند طاغوت های رافضه را یا به مانند طاغوت های صوفی و عباد القبور را که شیخ های طاغوتی دارد، اونها را دوست خود بگیرد، به اونها موالات بکند، از اونها براءت را اعلان نکند، اطاعت به اونها سبحان الله 100% لشکر اونها بشود، داند که اولا کافر شده است، بعدا داند که انمین طاغوت هایش این انسان را بار دیگر گمراه میکند و از نور به ظلمات میبرد. پس بدانید که اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، انمین کافرها که طاغوت ها را اولیای خود گرفتند، طاغوت ها را دوست داشتند، کفر به طاغوت نورزیدند، براءت خود را اعلان نکرده اند، چگونه ای که ابراهیم علیه السلام براءت خود را از شرک و مشرکین و طاغوت ها اعلان کرده بود، ملت ابراهیم را تحقیق نکرده اند. پس همین ها اصحاب نار هستند، صاحبان آتش هستند، یعنی به جهنم می‌درند و آنها در جهنم ابدالابد باقی میمانند. الله المستعان. پس در این مسئله، در این آیت هم آشکار فهمیدید که دوست الله کیست و دوست شیطان کیست، دوست الله کیست و دوست طاغوت ها کیست، مؤمنهای واقعی که الله دوست می‌دارد کیست و کافرهایی که اولیای شیطان است کیست. این آیت هم سوره بقره آیت 257 مثل آیت پیشگذشته سوره نساء آیت 76 انسانها را به دو قسم تقسیم کرده است. به این آیت نظر کنید، خیلی که علما و مفسرین ذکر میکنند. این آیت هم انسانها را به دو قسم تقسیم میکند، اولیاء الله و اولیاء الطاغوت. اولیاء دوستان الله و دوستان طاغوت و دوستان شیطان. همیشه انسانها به دو گروه تقسیم میشن، دوستان الله و دوستان طاغوت و شیطان، لشکر الله، لشکر طاغوت و شیطان. پس از این آیت هم فهمیده می شود که ممکن نیست که یک مسلمان کافر را موالات کند و بعد از این باز در اسلامش، در مسلمان بودنش باقی ماند. ممکن نیست. ما از همین باب است که همیشه تنبیه می دهیم به برادران، می گوییم که براءت خود را از کفار اعلام بکنید. از همین باب است که ما به حزب نهضت اسلامی حکم کفر را گذاشتیم و رئیسش و اعضای ریاستش را حکم به کفر و بریده کردیم. برای چی؟ برای اینکه اونها آشکار اعلان کردند که ما حزب اسلامی دموکراتی هستیم، یعنی اسلام دموکراتی به مانند حکومت اردوغانی که امروز در ترکیه وجود دارد، یعنی دموکراتیه. یعنی ما تطبیق و نظاممون، کانستیتوسیمون موافق قرآن و سنت نیست. ما حلال و حراممون که میکنیم، جایز و ناجایزی که در این حکومت آینده میساختگیمون یعنی ترتیب میدهیم، قانونهای ما موافق قرآن و سنت نیست، بلکه موافق دموکراتیه که
در سال 784 که در فرانسه به وجود آمده است. قانون‌های بشر ساخته و قانون‌های طاغوت کفار ساخته. یهود و نصارا این یعنی دموکراتی رو کی ترتیب داده است؟ سر قانون‌هایی که در دموکراتی است، قانون‌های اساسی رو البته که یهود و نصارا ترتیب داده است. به خاطر چی؟ به خاطر نابود کردن الولاء و البراء دینی، به خاطر نابود کردن کفر بالطاغوت، به خاطر نابود کردن تطبیق شریعت. وقتی که حزب نهضت هم اعلان کرد که ما دموکراتی میخواهیم، مثل اروپا شده میخواهیم، پس میگیم حکم اینها کفر است، رئاستش رو تکفیر میکنیم. برای اینکه علما میگند بزرگترین موالات کفار، یعنی بزرگترین دوستداری کفار، بزرگترین موالات کردن به کفار، نصرت دادن کفار، به طرف کفار رفتن و به طرف کفار سرخم کردن، این تطبیق کردن قانونی برآورده کفار است. چخیلی که شیخ عبدالرحمن محمود در کتاب شرک الحکم و اینچنین شیخ محمد ابن ابراهیم ابن عبداللطیف علی شیخ، چخیلی که شیخ ابن باز و چخیلی که شیخ خالد المرز الغامدی، چخیلی که شیخ کاود و غیر از علمای زیاده بمانند شیخ محمد امین شنقیطی و غیر از علما بمانند احمد شاکر محدث بیان کردند. این چیز مسئله معروف است و به اجماع علما است. بارک الله فیکم. در روایت دیگر الله سبحانه و تعالی میگوید، سوره اعراف آیت 3: فریقا هدى و فریقا حق عليهم الضلاله انهم اتخذوا الشياطين اولیاء من دون الله ويحسبون انهم مهتدون. فریقا هدى، یک فرقه هدایت یافته، و فرقه دیگر حق عليهم الضلاله، بر اونها دلالت، یعنی فرقه دیگر گمراه. باز الله در این آیه سوره اعراف آیه 3 هم انسان ها رو به دو قسم تقسیم کرده است: فرقه هدایت یافته و فرقه گمراه. چرا گمراهند؟ فرقه هایی که بر اونها حق علیهم الضلاله هست، یعنی گمراه ها گشتگان. چرا گمراهند؟ برای اینکه اینهم همانا که این گمراه گشتگان شیطان را اولیای خود قرار دادند بجز الله، یعنی الله را به یک طرف گذاشتند و شیطان را اولیای خود گرفتند. یعنی خواسته های شیطان، قانون های شیطان را گرفتند و خواسته های الله و قانون های الله را ترک کردند. شیطان را عبادت کردند، الله را عبادت نکردند. غیر الله را عبادت کردند و الله را ترک کردند. دعوت به سوی شیطان و کفر شرک کردند و دعوت به سوی الله را ترک کردند. و باز خودشان را در همین راه چیز کردند؟ هدایت یافته ایست کردند. و یحسبون انهم مهتدون. پس این آیت سوره اعراف آیه 3 هم دلالت میکند که کسی که به شرک واقع شد، به موالات کفار واقع شد، جهل عذر نمی شود. به او جهل عذر نمی شود، پس او کافر است، مشرک است، مرتد است. یکی از آیات هایی که از همین علمای اهل سنت و الجماعت حجت میگیرند، استدلال میارند این آیت را و میگویند که در شرک اکبر جهل عذر نیست. چرا؟ برای آن که کسانی که شیطان را عبادت کردند، کسانی که شیطان را اولیای خود گرفتند، اونها آیا همین را دیده و دانسته میکردند یا که نفهمیده، یا که خودشان را در راه حق حساب میکردند؟ البته که خودشان را در هدایت، در راه حق حساب میکردند. اونها یعنی این راهشون مخالفی الله و رسول بودنش رو ندانسته این کار را انجام دادن، فکر میکردن که همین حق است. اما بعد از این هم الله اونها را کافر مشرک بیان کرد. و یحسبون انهم مهتدون. اونها حساب میکردن، اونها میپنداشتن که اونها هدایت یافتگانن، این راهشان راه درست میپنداشتن. پس بارک الله فیکم. این آیات ها، چرا این آیات ها رو ما در یک چند حلقه به شما بیان میکنیم؟ برای اینکه بدانید که این مسئله با یک آیت قرآن بیان نشده است. حالا من به شما تقریبا 40 آیت را از قرآن عظیم الشأن جمع کرده ام و سخنهای علما را در زیر این جمع کرده از کتاب‌های گوناگون. ما میتوانیم همه اون رو به شما بیان کنیم؟ نمیتوانیم والله اعلم. حالا ما 13 آیت رو به شما بیان کردیم. 40-50 آیت در نزد ما وجود دارد که بیان میکند که الولاء والبراء این از اصول ایمان است و ترکش این کفر است و شرک است و ردت است.
الله سبحانه و تعالی در سوره ممتحنه یکم میگه یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي في سبيلي وابتغاء مرضاتي تا آخر آیت. محل شاهد اینجاست که الله میگه ای آنانی که ایمان آوردید، ای اهل توحید، ای مؤمن ها، ای مسلمان ها، دشمنان من را لا تتخذوا عدوی، دشمن های مرا، دشمنان الله کی است؟ آیا موحدین، کسانی که تطبیق قرآن را میخواهند، کسانی که تطبیق سنت رسول الله را میخواهند، کسانی که حلال الله را حلال و حرام الله را حرام میگویند، به خاطر الله میجنگند، همین ها آیا دشمنی الله هستند؟ یا که کسانی که شرک را میخواهند، کفر را میخواهند، قرآن و سنت را فقط جزئی معامله یا که جزئی اخلاقش را میگیرند و باقیماندهش را انکار میکنند، همین ها؟ البته که قسم دوم کسانی که شرک و کفر و طاغوت پرست هستند، کسانی که موالات به کفر دارند، همین ها دشمنی الله هستند. کسانی که مشرک هستند، البته سرکرده اولین دشمنی الله و رسول این یهود، نصارا، مشرکین، ملحدین، مجوس و کسانی که دوستان اونها هستند، اینها دشمنان الله هستند. پس ای موحدها، ای مؤمنان، دشمنان مرا دوست خود قرار مدهید. این رو که میگد الله سبحانه و تعالی سوره ممتحنه یکم. و این چنین دشمنان خودتان را که از کفار و مشرکین هستند به شما به خاطر دین دشمنی میکنند دوست قرار ندهید، به اونها موالات نکنید. تلقون الیهم بالموده، به اونها مودت و مهربانی و دوستی نکنید. چرا؟ برای آن که به تحقیق اونها کافرند به آن چیزی که به شما آمده است از حق، یعنی قرآن. به تحقیق در حقیقت دشمنی الله، دشمنان الله، دشمنان رسول، دشمنان دین و شریعت، دشمنان شما ای مؤمنها، اینها کافران هستند به قرآن. قرآن را قبول ندارند، دین شما را قبول ندارند، شریعت شما را قبول ندارند، حکم الله را قبول ندارند. پس شما هم اونها را دوست نگیرید. چگونه دشمنی الله را دوست میگیرید؟ پس در اینجا الله سبحانه و تعالی به شما براءت را تعلیم میدهد، یعنی به مشرکین و کفار براءت کنید، یا براءت یا موالات، یا الولا یا البرا. اگر براءت نکردید پس به جای براءت موالات میبید. الله سبحانه و تعالی در سوره توبه آیه 23 و 24 میگوید یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء ان استحبوا الكفر على الايمان ومن يتولهم منكم فاولئک هم الظالمون. ای آنانی که ایمان آورده اید پدرهایتان را و برادرهایتان را دوست خود، اولیای خود قرار مدهید اگر اونها کفر را بر ایمان ترجیح بدهند. یعنی اگر پدرهای شما، اگر برادرانی شما که از یک مادر و پدر تولد شده است، برادری شقیق یا برادری پدری و مادری شما باشند، کافر باشند، در شرک باشند، در کفر باشند، در ردت باشند، اونها را دوست خود قرار ندید، به اونها موالات را انجام ندهید، بلکه براءت کنید. چه خیلی که حضرت ابراهیم علیه السلام و همراه ابراهیم علیه السلام، اصحاب ابراهیم علیه السلام، ایمان آوردگان و مؤمنان، از مشرکین، از کفار براءت خود را اعلان کردند. ابراهیم از پدر خود اعلان کردند براءت خود را. و اذ قال ابراهیم لابیه و قومه انی براء منکم. زمانی که ابراهیم به پدرش و قومش گفت که من براءت میکنم، براءت را اعلان کردم. شما براءت چیست؟ ما در بالا گفتیم براءت
بغض و عداوت و دشمنی و بدبینی و ترک و تکفیر کفار. پس الله میگه که پدرهای شما، برادرهای شما وقتی که کافرند، مشرکند، مرتدند، براءت خود را اعلام بکنید. این سخنی کی است؟ سخن یک طالب علمی که سبحان الله یک آدم انسانی بشری عادی هست، یا که سخن الله هست؟ سخن الله سبحانه و تعالی است. این متشابه هست، این وقت متشابه هست، یا که محکم است؟ این وقت محکم است، واضح هست، قاطع هست. یگان نفر نمیتواند که یک شبهه در بالای این آیت بیارد. آشکار است. هر انسان مسلمان میتواند قرآن را بگیرد بفهمد. ترجمهش رو ببینید. به فهم این آیت هیچ انسان کوتاهی نمی کند. نمیتواند که این نافهمیده کند. این فهمه است، آشکار است، واضح است. الله میگه ای اونانی که ایمان آوردید، پدرهای خود را، برادرهای خود را که کافر شده اند اولیا قرار مدهید. این روز علمای طاغوتی میگند پدر و مادرت اگر مشرک، کافر، برادرت کافر باشد هیچ گپ نیست، به اونها موالات کنی با که ندارد. نه، این غلط است. موالات نمیکنید. عبیدة بن جراح والله اعلم، این صحابه در جنگ بدر سری پدر خود را زدند، براءت را اعلام کردند. در جنگ بدر سری پدرشان را زدند. آیا پس امروز اگر همین حادثه شود، امروز یگان نفر از این مسلمان ها پدر خود را نزد، لیکن نزده، یگان کار نکرده، فقط همین آیت را خواند، این را میگن تروریست، ارهابی، این را میگن متشدد، خوارج، تکفیری. یعنی همین آیت را اگر خونی فهمی، تو را اینقدر تهمت میزنند. یعنی منهج پیامبر صلی الله علیه و سلم را، منهج پیامبر را میگن منهجی آداب، اخلاق، مهربانی. آداب، اخلاق، مهربانی به مؤمن ها است، خاکساری به مؤمن ها است، محبت به مؤمن ها است، نصرت و کمک به مؤمن های موحدان است. اما شده، غلیظه، عداوت، بغض به کافرها می شود. فرق ندارد که این کافر پدرت هست، برادرت هست، فرزندت هست، زنت هست، خویش و تبارت هست، کسی نباشد. نه اگر بگویی که نه این تشدد است، این تروریستی هست، پس حضرت صحابگانی که رضی الله عنهم در جنگ بدر پدری خود را کشتند، برادری خود را کشتند، همه اینها گویا از سخنی تو میبرد که تروریست هستند. معروف است، قصه ها از صحابه معروف است رضی الله عنهم. پس برای همین میگیم که ما قرآن را به فهمی صحابه میگیریم. اگر امروز این آیت را به فهمی ربیع المدخلی بگیریم، به فهمی جهمی ها بگیریم، اشعری ها، ماتریدی ها بگیریم، این آیت میگن بوک ندارد، امروز الولا و البرا نیست، تمام است. نه. در دوام آیت الله سبحانه و تعالی در سوره 24 بگویم، آیت 24 سوره توبه میگوید بگو این کان آباؤکم و ابناؤکم، یعنی بعد از همین آیت دوام آیت ما آیت 23 سوره توبه رو گفتیم که 24 رو میگیم. الله میگه که بگو ای محمد اگر پدرهای شما، فرزندان شما، برادرهای شما و ازواجکم و زنهای شما و عشیرتکم و خویش و اقربای عشیره شما و اموال اقترفتموها و پول و اموالی که شما پول مال دنیایی که جمع کرده اید و تجارت تخشون کسادها و تجارت و سودای و بیزنسی که شما میترسید که کساد شود، یعنی از دست رفتنش رو نمیخواهید، و مساکین و ترضونها و این خانه و دری که شما خوشتون می آید. اگر همه این گفته ها، یعنی پدر، فرزند، برادر، زن، خویش و تبار، پول مال و بیزنس و خانه برای شما دوست داشته تر از الله و رسولش و جهاد در راه الله باشد، به خاطر همین چیزها شده شما دین الله را به یک طرف بگذارید، توحید را به یک طرف بگذارید، به توحید آموختنش وقت نداشته باشید، به متابعت پیامبر وقت نداشته باشید، به جهاد به خاطر الله، به خاطر تطبیق شریعت الله وقت نداشته باشید. پس فتربصوا، تربص بکنید، یعنی در حالت خواری و زاری و شرمندگی انتظار باشید تا اینکه امر الله بیاد، تا اینکه مرگ به سراغتون بیاد و بدانید که الله قوم فاسق ها را نجات نمیدهد. این والله لا یهدی القوم الفاسقین.
سبحان الله. در این آیه الله 8 چیزی که اساسی سبب هست که با همین 8 چیز یعنی کسی رو مولود کرد همش رو انکار میکرد، یا که همین 8 چیزی که بارک الله فیکم به همین سببش انسان از متابعت پیامبر یا که از اطاعت الله بیرون میشود یا که به سبب این از جهاد بیرون میشود، ترک جهاد میکند، الله همش رو انکار کرد و بیان کرد. پس این بود آیات های امروزه و من فکر میکنم یک حلقه دیگری در مسئله این آیات هایی که در مسئله الولا و البرا آمده است بیان میکنیم، برای اون که آیات ها بینت زیاد است و شما باید فهمید، گرچنده که زیاد میشه لیکن باید شما فهمید و بعد از این یک حلقه مختصری میکنیم ان شاء الله مسائل الولا و البرا رو به پایان رسونیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.